تا حالا به این فکر کردی که اون حس خستگی و بی‌حوصلگی دائمی شاید اصلا از خودت نباشه؟ یا اون حس که انگار همیشه داری میدوی ولی به هیچ جا نمیرسی؟ شاید تقصیر تو نیست. از لحظه‌ای که به دنیا اومدیم ما رو وارد یک قرارداد نانوشته کردن. یه بازی که قوانینش رو هیچ وقت کامل بهمون نگفتن. و هدف اصلی این بازی اینه که با ارزش ترین داراییمون رو مجانی از دست بدیم. انرژیمون. سلام، به کانال بیدارگر خوش اومدی. امروز قراره پرده رو از روی سیستمی کنار بزنیم که در پس زمینه کل زندگی تو فعال بوده. این یه تئوری توطئه نیست، بیشتر شبیه سیستم عامل جامعه است که سوختش از تمرکز، احساسات و خلاقیت ما تأمین میشه. این سیستم طوری طراحی شده که ما رو مجبور کنه همیشه دنبال جواب، تایید و خوشبختی بیرون از خودمون بگردیم و اونقدر ما رو خسته کنه که یادمون بره به درونمون نگاه کنیم، جایی که قدرت واقعیمون اونجاست. ولی ما اینجا فقط برای نشون دادن مشکل نیستیم، اینجاییم تا کنترل رو پس بگیریم. توی این ویدیو دقیقاً برات باز میکنم که این سیستم چطور کار میکنه و حتما تا فصل آخر با من باش، چون اونجا 3 راهکار ساده و عملی بهت میگم که از همین امروز میتونی برای پس گرفتن انرژیت و زندگی کردن طبق قوانین خودت ازشون استفاده کنی. این مهمترین بخش سفر امروزمونه. اگه آماده‌ای بازی اونها رو تموم کنی و بازی خودت رو شروع کنی، با لایک کردن، سابسکرایب و زدن زنگوله به ادامه این مسیر کمک کن. خب، شروع کنیم. فصل اول، قرارداد نامرئی. همه چیز از سادگی شروع میشه. روزی که به دنیا اومدی، خود پتانسیل بودیم. نه اسمی داشتی، نه داستانی، نه انتظاری. تو فقط آگاهی خالص بودیم. اما تقریباً بلافاصله قرارداد بسته شد. اول بهت یک اسم دادن، یک برچسب، صدایی که یاد گرفتی بهش جواب بدی تا جایی که باورت شد اون صدا خودتویی. بعد برچسب‌های دیگه ای اومدن، شهروند یک کشور، عضو یک خانواده، پسر، دختر، هر کدوم با یک بسته آماده از باورها و انتظارات. بعد نوبت مدرسه میرسه. مدرسه رو کلید موفقیت معرفی میکنن و خب ابزارهای مفیدی هم به ما میده، ولی همزمان اولین اردوگاه آموزشی بزرگ این سیستمه. بهش فکر کن، از همون بچگی به ما یاد میدن که دنبال جواب درست بیرون از خودمون بگردیم. معلم میدونه، کتاب میدونه. کم کم یاد میگیریم صدای کنجکاوی و حس شیشم خودمون رو نادیده بگیریم و به جاش اطلاعات تایید شده رو حفظ کنیم. ما برای همرنگ بودن، برای ساکت بودن و برای بیرون نزدن از خطوط تشویق میشیم. هدف اینه که ما رو قابل پیش بینی کنن. بچه‌های قابل پیش بینی کارمندای قابل پیش بینی میشن و آخر سر مصرف کننده های قابل پیش بینی. ما یاد میگیریم که ارزشمون به تایید بیرونه. یه نمره خوب، یه ستاره طلایی، یه آفرین. اینطوریه که وقتی بزرگ میشیم این برنامه‌ریزی دیگه اتوماتیک کار میکنه. دنبال یه شغلی میگردیم که بهمون هدف بده، دنبال یه رابطه که ما رو کامل کنه و چیزایی میخریم که خوشحالمون کنن. ما کاملا تربیت شدیم که انرژیمون رو به دنیای بیرون بدیم به امید اینکه چیزی در عوضش بگیریم. سیستم دیگه لازم نیست ما رو مجبور کنه، ما خودمون داوطلبیم. فصل دوم، ارزی که دنبالشن. خب، این انرژی که سیستم میخواد چیه؟ فقط ساعتهای کاری تو نیست. سیستم خیلی باهوش‌تره. اون با یک ارز خیلی با ارزشتر معامله میکنه. ارز آگاهی که 3 شکل اصلی داره. اولیش تمرکز توه. توجه تو مثل نورافکنه. روی هر چی نور بندازی بزرگتر میشه. سیستم اینو میدونه. برای همین دنیایی از حواس پرتی‌های بی انتها ساخته تا این نورافکن رو بدزده. موبایلت بهترین مثاله. هر نوتیفیکیشن، هر ویبره، هر لایک مثل یک قلاب کوچیکه که تمرکز تو رو از زندگی خودت بیرون میکشه و میبره توی پلتفرم اونها. اسکرول کردن بیپایان طوری مهندسی شده که تو رو درگیر نگه داره، اما هیچ وقت سیر نکنه. ذهن متمرکز قدرتمنده. ذهن پریشان راحت کنترل میشه. دومین از احساسات توه. احساسات قوی آدم مثل سوخت جت میمونه و سیستم در برداشت این محصول استاده. با اخبار شبانه روزی که برای عصبانی یا ترسوندن تو طراحی شدن
خشم درست میکنه. با تبلیغات در تو حس کمبود و ناامنی میسازه و دائم بهت میگه که اندازه کافی خوب نیستی مگر اینکه اون محصول رو بخریم. سیستم عمیق‌ترین نیازهای ما مثل نیاز به تعلق و امنیت رو میدزده و اونها رو به سمت خرید کردن هل میده. کسی که روی احساساتش کنترل داره آزاده، ولی کسی که احساساتی واکنش نشون میده راحت بازی میخوره. و سومین و با ارزش‌ترین ارز خلاقیت توئه. تک تک ما با میل به ساختن و خلق کردن به دنیا آمدیم. این توی درون ماست. باهوشترین حقه سیستم این نیست که این میل رو از بین ببره، بلکه اینه که مسیرش رو عوض کنه. اون انرژی خلاق تو رو میگیره و قانعت میکنه که صرف ساختن رویای یک نفر دیگه کنیش. تو تبدیل به یک منبع انسانی میشی. یه اصطلاحی که واقعا باید آدم رو به فکر بندازه. تمام نیروی خلاقیت تو صرف رسیدن به اهداف شرکت، نوشتن ایمیل های تبلیغاتی یا انجام کارهایی میشه که اصلاً برات مهم نیست. و تراژدی خاموش اینه که انرژی که صرف ساختن شغل میکنی دقیقاً همون انرژیه که میتونستی صرف ساختن زندگی خودت کنی. فصل سوم، دیدن بازی. خب این اونهایی که بازی رو میگردونن کیان؟ حقیقت اینه که هیچ گروه مخفی وجود نداره. اونها خود سیستمن. مجموعی از باورها و عادتها که نسل به نسل منتقل شدن و برای خودشون جون گرفتن. این یه فرهنگیه که ارزش مالی رو بالاتر از ارزش درونی میدونه. رسانه‌ای که از تفرقه و ترس ما پول در میاره. اقتصادیه که به ما میگه باید همیشه بیشتر بخوایم. سیستم بدجنس نیست. فقط یک ماشین بی احساسه و تنها هدفش اینه که به کارش ادامه بده و برای این کار به سوخت تو احتیاج داره. قوانین بازی ساده است. رقابت کن، مصرف کن، همرنگ شو. تنها راه برنده شدن اینه که بازی نکنی و این کار با پس گرفتن انرژیت ممکنه. فصل چهارم، 3 قدم برای پس گرفتن قدرت. اینطوری آزاد میشیم. این یک کار یک شبه نیست. یک تمرین آرام و روزانه است. همه چیز به 3 کار ساده برمیگرده. اول، تمرکزت رو پس بگیر. با توجهت مثل با ارزش‌ترین داراییت معامله کن. یک رژیم اطلاعاتی بگیر. اکانت هایی که بهت حس خشم یا اضطراب میدن رو آنفالو کن. نوتیفیکیشن های غیر ضروری گوشی تو ببند. دنیا میتونه منتظر بمونه. تمرین کن که در هر لحظه فقط یک کار انجام بدی. وقتی غذا میخوری فقط غذا بخور. وقتی با کسی صحبت میکنی فقط با اون صحبت کن. این کار ساده یک حرکت انقلابی در دنیای حواس پرتیه. دوم، احساساتت رو پس بگیر. وقتی یک حس قوی مثل خشم یا اضطراب میاد سراغت، فوراً واکنش نشون نده. این قلاب سیستمه. به جاش یک مکث مقدس کن. یه لحظه وایسا، نفس بکش. اون حس رو در بدنت بدون قضاوت حس کن. بعد ازش بپرس اومدی چی بهم بگی؟ اینطوری تو از عروسک خیمه شب باز احساساتت تبدیل به مشاهده‌گرشون میشی. و سوم و از همه مهمتر، خلاقیتت رو پس بگیر. سیستم بهت یاد داده که خلاقیت فقط وقتی ارزش داره که بفروشیش یا براش لایک بگیری. باید این اتصال رو قطع کنی. کلیدش اینه که فقط برای یک نفر چیزی بسازی. برای خودت. توی دفترت یه چیزی بکش که هیچ کس قرار نیست ببینه. یه صفحه داستان بنویس که به هیچ کس نشون نمیدیم. یه غذای قشنگ فقط برای خودت درست کن. این کار خلاقیت تو از ماشین تایید طلبی جدا میکنه و بهت یادآوری میکنه که لذت در خود خلق کردنه. سیستم طوری طراحی شده که بهت حس کوچیک بودن بده و قانعت کنه که قدرتت اون بیرون منتظرته. ولی حقیقت اینه که قدرت تو همیشه همینجا بوده. درونت، در تمرکزت، در احساساتت و در توانایی فوق‌العاده‌ات برای خلق کردن. بهت یاد دادن مصرف کننده باشی، اما تو خالق به دنیا اومدی. بهت یاد دادن واکنش نشون بدی، اما تو انتخابگر به دنیا اومدی. لحظه‌ای که از این بازی باخبر میشی دیگه یک مهره نیستی. تو خود بازی کنی و میتونی انتخاب کنی که از بازی اونها بیای بیرون و بازی خودت رو بسازی. تو یک منبعی برای مدیریت شدن نیستی. تو یک زندگی برای زیسته شدنی. سفر واقعی تازه از الان شروع میشه. ممنون که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. در پناه نور الهی بیدار و آگاه باشید.